یعنی چی؟ یعنی چی؟ سلام بچه ها، من پارسا با جلانم و خوش اومدیم به یه ویدیوی آنباکسینگ دیگه. توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه کارتای آل استار رو از شرکت جمنای آنباکس کنیم و میگن که خیلی کارت خفنیه این کارت آل استار و کلن کارتای شرکت جمنای هم طراحی هم جنسشون میگن کلن با همه کارتا فرق داره، طراحیش که بماند ولی جنسش میگن کلا فرق داره و یه چیز عجیب غریب و خیلی سبکیه و من میخواستم اولترا رو بگیرم و متاسفانه نداشتن، ولی حالا آل استار رو دارم. آل استار اینه، این طراحی پشتشه و تا دقایق دیگه قراره بریم آنباکسش کنیم. آره دیگه، بریم برای آنباکسینگ دیگه، بیشتر حرف نزنم. خب بچه ها، بریم برای آنباکسینگ. قبل از هر چیزی من پودر بچه بزنم چون که کارتا هم گرونه هم کمیابه و قیمتش الان دقیقا نمیدونم هلوش چقدره، ولی فکر کنم دقیق یعنی خیلی جاها مثلا 700-800 میدن، خیلی جاها مثلا یعنی 1,200 میدن، بعضی جاها مثلا گرون میفروشن، بعضی جاها قیمت بهتری میدن و آره دیگه، یعنی از 700,000 تومن هست تا چه میدونم مثلا 1 تومن 1,500 اینا بزنن دیگه. آره این جعبه است، بریم اینو بازش کنیم از اینجا. وایسا من پنجره رو ببندم، خیلی دارن سر صدا میکنن بیرون. خب آقا من پنجره رو بستم، بریم برای ادامه آنباکس. جنس جعبهش چرا انقدر عجیب غریبه؟ این چیه؟ جنس جعبهش نه بچه، نه مت فینیشه، نه مثل جنس کارتای ویرتوسو که انگار کاغذیه، نه مثل کارتای بایسیکله که انگار یه چیز عجیب غریبیه جنس جعبهش. نمیدونم، مثل کارتای ناکه فکر کنم، ولی انگار فرق داره، نمیدونم واقعا دقیقا. و این که طرح پشت کارتاست، اینجا نوشته آل استار، ستاره اینجا زده، بالاش هم که هیچی نداره، سمت راست و سمت چپش هم هیچی نداره. پایینش اینجا فوکوس بگیر، اینجا نوشته ای بابا فوکوس میگیره، ها گرفت. یا نوشته جمنای. خب اینجا نوشته manufactured by the United States Playing Card Company، توی USPCC چاپ شده. بعد دیگه بقیه چیزاش هم یه سری توضیحات درباره خود شرکت جمنای و ایناست. و آره بریم برای آنباکسینگ. من فوکوس بگیرم دوباره، اینه قطع میشه و اینا. خب حله، ببینید بریم دیگه جعبه رو باز کنیم. این هی فوکوسش میره، چه کاریه واقعا این الان. بریم جعبه رو باز کنیم. چقدر مخ لعنتی. جمنای، هولی شت، نوشته جمنای میبینید و طرح پشت کارتا. اینو بذاریم کنار، کارت تبلیغاتیشو. یعنی چی؟ یعنی چی؟ یعنی چی؟ یعنی چی؟ چرا انقدر نرمه؟ ها؟ یه فن نکنیم کارتا رو؟ خدا، نگاه کن چقدر خوشگله فنش. شت، اوه شت، داره میریزه چقدر نرمن. چی این جوکره؟ آره این جوکره. جوکراش طراحیشون کامل مثل همه، ولی این آبیه، این قرمزه، تنها فرقش همینه. و این نمیدونم چرا گوشه کارتش این کج شده، له شده، لعنتی
واقعا نمیبرم. چرا؟ اینم جوکر بعدیش. آسه پیکشو نگاه کن. پشمام. What؟ 2 پیک، 3 پیک، 4 پیک. آقا طراحیاشو نگاه کن چه عجیب غریبه. 5 6 7 8 9 10. بریم بعدی. سرباز پیکو نگاه کن. و اون دابل بکره شد رفت. ای خدا کجا رفت؟ آها این همشش. یه دونم دابل بکر برای اجرای شعبده بازی و اینجور خوزعبلات. این منو ناراحتم کرد. ناکن تا خورده این کارته. حالا این دیگه اتفاقی که افتاده نمیشه کارش کرد، ولی کارتا خیلی نه این دابل بک بود، این اون جوکره بود، اینم که 9 of hearts. خیلی اسم میکنم فن جذاب قرار داشته باشه. یعنی چی از این ور؟ پشمام. Wait a minute. بذار از این ور یه فن بزنم. فن این ور تو این دستش خیلی خوشگله. فن تو این دستش هم که جذابه، خیلی هم جذابه. نگاه کن چرا این انقدر طراحی عجیب غریبی باید داشته باشه. هولی شیت. اسپرد کنم. این یعنی چی الان؟ این الان یعنی چی؟ نریز کارتا. این الان یعنی چی؟ این الان یعنی چی؟ آسه دلش چرا انقدر خوشگله؟ چرا؟ نه چرا واقعا؟ چرا این انقدر خفنه؟ جنسش هم خیلی خوبه. پس این یه ریفل فن بزنم. کارتا سور کلن همینه. کارتایی که نوع کلن همینه. مدیونین فکر کنین من خیلی خوب ریفل چه مدیونین فکر کنین من خیلی خوب نمیتونم ریفل فن بزنم. بله مرسی. اینجا رو ببینید. این دستم رو گند زدم. یه دقیقه دیگه، یه دقیقه بایستین. بهتر شد. یه سپرینگ هم از این ور. یه سپرینگ دیگه. یه بار فارو هم بزنیم. نه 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 نباید انقدر نرم باشه. نباید نباید این انقدر نرم باشه. نباید انقدر نرم باشه. نگاه نباید. بذار ببینم این یارو جوکره که خم شده بود بذارم وسط دستش چی میشه.
نه خیلی این ناجوره وضعش، این جوکره. چرا؟ نه چرا واقعا این باید اینجوری باشه؟ من نفرین شدم، هر کارتی میگیرم یه مشکلی داره. بذارید یه حرکت کاردیستری بزنیم ببینیم با این چه شکلی میشه. جذابه، پسندیدم. این ریخت نصف بیشترش ریخت، اصلا غمش ریخت. چرا؟ خب دیگه بچه آنباکسینگ همین بود. مرسی که تا آخر ویدیو با ما همراه بودین. جنسشون خیلی خوبه و نمیدونم خیلی شبیه به کارت های دیگه است، ولی به ویرتوس و اینا خیلی نزدیکه، ولی حس میکنم یه فرقی داره. خیلی حس میکنم سبکتره ولی خیلی خوشگله. به هر حال نگاه کن، خوشگلیش که خیلی خوشگله ولی هیچی به پای ویرتوسو نمیرسه. چیکار کردم؟ فن این ورش، ببینید فن این ورش از ویرتوسو خوشگل تره، خیلی هم خوشگل تره، ولی پشت ویرتوسو کلن اصلا نگم براتون. بذارید یه فنم از این ور. آقا نکن تو رو خدا این کار رو من نکن. دابل بکر رو اینو بذاریم بیرون، اینا رو بیاریم اینجا، بقیه چیزا بیرون، اینم اینجا جور کنیم. اینم بذاریم اینجا. ببین فن یه دست پشتش که خیلی فن یه دست پشتش. آقا چرا انقدر میریزه همش؟ ببین این از این دست، اینم این دست، اینجوری، اینم از این حرکته که خیلی خوب معلوم نمیشه چون زاویه کوچیک و بسته است، ولی یه جاینت فن. یه جاینت فنم از پشت که رفتیم از سمت صورت هم یه جاینت فن بریم که همش داره میریزه. نکنید این کار با من. آره دیگه همین بود دیگه، من دیگه خیلی حرف نمیزنم. این کارتش هم خیلی خوشگله، این من دوست دارم واقعا. اینجاشو واقعا چیز جذابیه این. خب اینا رو بذاریم اینجا و بقیه کارتا رو هم جمع کنیم بذاریم توی جعبه. و آره دیگه من پارسا باجلانم، تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار. حتی خداحافظ نمیگم فعلا چون که قبلش باید ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، یه کامنت خوشگلم واسه داداش بذارید. بعدش دیگه خداحافظ تا ویدیوی بعدی.